به معروفترین خیابون لس آنجلس خوش اومدین. بچه اندی رو پیدا کردم. همه منتظرن چراغ سبز شه. هیچ طرفی سبز نشده. بالاخره شد. به معروفترین خیابون لس آنجلس خوش اومدین. انگار اومدم بازار سدسمال. پر دست فروشه. خیابون واکافه یا به فارسیش میشه پیاده روی یا خیابون مشاهیر هالیوود که از معروف ترین خیابونه الی هستش لس آنجلس و جالبه بدونید بیش از 2600 ستاره سینما، تلویزیون، رادیو، خواننده همینا تو این خیابون حضور دارن. خیلی ها 2600 تا. و جالبه بدونید که اندی مددیان خواننده ایرانی تنها ایرانی هستش که این ستاره موفق شده بگیره. از سال 1955 ستاره ها دادن شروع شده و هر ستاره نماد خاص خودش داره. دقت کنید مثلا این نماد سینما هستش. هر چیزی که مربوط به سینما میشه، حالا میتونه بازیگر باشه، تهیه کننده باشه، یه فیلمی باشه. که نماد تلویزیون هستش به منزله شوهای تلویزیونی هستش. یعنی احتمالاً بیگ برد رو من ندیدم، احتمالاً شو تلویزیونی معروفی بوده که موفق شده این ستاره رو بگیره. یا مثلا این گرامافون که مربوط به خواننده ها میشه که میرید دیوید بویه، احتمالاً خیلیتون بشناسین دیگه که این ستاره رو گرفته. نیکولاس کیج هنرپیشه معروف هالیوودی اینجا نماد دوربین فیلمبرداری که همون سینما میشه داره. این نماد هم مشخص دیگه مربوط به تئاتر. یا این نماد میکروفون که به معنی رادیو هستش، یعنی همون پخش کننده رادیویی. بچه $5 $10 میگیره که شما توش بشینید عکس بگیرین. $90 هم میگیره تقریبا که 6 ماه شما رانندگی سوارتون کنه. بچه دونالد ترامپ داریم اینجا. نمیدونستم ترامپ هم اینجا چیز داره. زورو و مرنکبوتی هم با هم در تماس بودن، ما خبر نداشتیم. میبینید دیگه اکثر شخصیت معروف هالیوودی اینجا حضور دارن. خودشون که نیست ولی خب آدم عادی ان دیگه، لباساشونو میپوشن میان اینجوری درآمدزایی میکنن، عکس میگیرن، نفری $5 $2 $10 هر چقدر که کرمشون بود پول میگیرن و اینجوری امرار معاش میکنن دیگه. خیلی جالبه. ولی از هر کدومشون یه دونه فقط از اینش خیلی جالبه. مثلا 10 نفر نیومدن اسپایدرمن بشه، 10 نفر نیومدن زورو بشن. فکر کنم اینا واسه خودش مافیایی داشته باشه.
وودزیلا هم اینجا چیز داره. وودزیلا چرا ستاره باید داشته باشه؟ ستاره دو طرف خیابون هست. این سمت الان با هم دیگه نگاه کردیم، اون سمت هم که می‌بینیم پر ستاره است. اندی حدس می‌زنم که اون سمتشه. بریم ببینیم. آدرس هم که ندارن، چجوری میشه پیدا کرد تو این همه ستاره؟ فکر کنم نزد داره. میرسیم به این ساینی که باید در موردش بهتون توضیح بدم. خب بچه اکثر ستاره که نگاه کردیم کف زمین بودن دیگه. نه این تنها ستاره‌ایه که رو زمین نیستش. ستاره محمد علی کلی دیگه احتمالاً میشناسینش، بوکسر معروف. و داستانش چیه؟ قبل از اینکه بمیره گفته بودی که من واقعا دوست ندارم ستاره‌ام رو زمین باشه، جایی که مردم نگردش کنن، از روش رد شن. اینا یه جور بی‌احترامی حس می‌کرده و تنها ستاره‌ای که درخواستش به دیوار وصل کردن. جالبه. نمیدونم جریان چیه، ولی اون ور خیابون خیلی شلوغ‌تر از این ور هستش. من فکر می‌کنم اول اون خیابون بوده، ستاره گذاریاش و آدمای خیلی معروف‌تر اون سمت‌ها بودن و بعداً این سمت شروع کردن. نگاه استیل گنگو. مثلا اینا خالیه دیگه، منتظرن که هنرمندا درخواست بدن و بذارن اینا رو. بچه اندی رو پیدا کردم. کجا هستش؟ جلوی مغازه است. ایوه همونجا که گفتم اندی تنها خواننده یا هنرمند ایرانیه که اینجا ستاره داره. دمش گرم. که در مورد این ستاره ها بگم، این که الان هر هنرمندی تقریبا میتونه درخواست بده، ولی خب چند تا شرایط داره. اولی که مبلغی رو باید بابت همین درست کردن و چاپ و کلا این داستاناش پرداخت کنه که فکر میکنم حدود 30-40 هزار دلار باشه، ولی غیر از اون خیلی کارهای دیگه باید انجام بده. یه سری چک لیست داره که این کارا باید انجام داده باشه، این که مثلا واقعا پیشینه هنری داشته باشه و اینکه مثلا تو یه سری کارهای خیلی باید شرکت کرده باشه، انجام داده باشه. خیلی یعنی سخت میگیرن. اینجوری نیست که شما فقط پولم داشته باشی، چون یه آلبوم داده باشی بیا اینجا مثلا ستاره درخواست بدی، پول یه مقدارشه، بقیه‌اش هم کارهایی که معنوی و کلا هنری اینا انجام داده در کنار هم که شکل میگیره. اون موقع شما میتونید درخواست بدین، یه زمانی میبره که بررسی کنن و اینکه این کارو انجام بدن. ولی جالب بدونه که از اول واقعا پولی نبوده، از اول واقعا اعطا میکنن به هنرمندا، ولی خب دیگه انقدر نیا کنن 2600 تا هنرمنده دیگه، واقعا همه نمیرن رایگان انجام بدن. یه جوری حالت بیزینس هم شده در کنارش دیگه، جورایی یعنی با حساب کنید. مسخره بود به نظرم. یه ماشین خارجی مثلا یه چیز گذاشتن، چه میدونم فراری گذاشتن، بعد $5 $10 میدی عکس میگیری باش. خیلی عجیب. مثلا یا 90 تا میدی، تقریبا 85 تا 90 تا میدی، یه راه 6 مایل مثلا دور میزنی باش. چی مثلا 5 تا بدی باش به چرخی، یعنی چی آخه؟
عجیبه غریبه. ولی همه عشق هالیوودن دیگه اینجا مثلا اسپایدرمن و فلان. واسه من انقدر چیزی نیست بگم واو مثلا یکم اسپایدرمنه. شاید مثلا فکر کنم یه بچه 16 ساله بیاد شاید مثلا خیلی بیشتر حال کنه ببینه اینا. من خودمون جوش رو دوست دارم میبینم اینا اوکیه، ولی اینکه مثلا یه جور نوشتن فلان بله خیلی بولدش میکنن. کلا خیابون هالیوود میگم همونطور که گفتم یعنی دار آدم از قبل انتظارش یعنی دار بیشتره، ولی وقتی میبینیش دیگه همین بود. ولی بعد ببینی دیگه اینجاست که این سمت اومدی باید ببینی یه بار حداقل تو زندگی. حالا من اینجا که متوجه شدم یه دونه دیگه خیابونم این سمت به موازات این خیابون هست که اونجا هم بازم پر ستاره است. خب این نزدیک 600 تا اسم دیگه. شوخی نیست، همش جا نمیشه که. آقا چند روزه بعد نصف شب من اینجا دارم تو این خیابون قدم میزنم هالیوود و هنوز دارم این ستاره رو میبینم. یعنی 1 کیلومتر من دارم اضافه میرم سمت فرعی ولی هنوزم اون طرفم ستاره است. آدم دلش واسه اینا میسوزه دیگه. اصلا من نیست کی دارم چی است.